پیشنمایشی از مدل نشون داده میشه در ناحیه گرافیکی. گزینه به عنوان شو کلوپ وجود داره. اگر این گزینه غیر فعال کنیم، دو پلتی که در ناحیه گرافیکی برای هر کدوم از لوحه‌های خم انتخاب می‌کنیم نشون داده نمیشه. در پایین پنجره کانل تو شیت متال ناحیه وجود داره به عنوان کاستوم بین الاونس که باید خم مجاز رو برای نرم افزار تعریف کنیم که مجدد با استفاده از یکی از گزینه‌هایی که مشابه فرمان بیس فلنج هستش میتونیم این عملیات رو یا این موقعیت رو انتخاب کنیم. کافکتور رو انتخاب میکنیم. کافکتور میذاریم مقدارش نیم باشه. همچنین آتو ریلیف به عبارت دیگه در گوشه هایی که ورق‌ها رو هم دیگه برمیگردن وضعیت ورق علاوه برش به چه صورتی باشه که این رو به سه روش تیر، آبران و رکتانگل میتونیم انتخاب کنیم. برای درک بهتر به این شکل هم میتونیم توجه کنیم. در این قسمت مشاهده میکنیم که ریلیف به صورت مستطیلی هستش. در حالت بعدی ریلیف به صورت دایره‌ای هست. حالت بعدی ریلیف به صورت نقطه‌ای در نظر گرفته میشه. این حالت بهش میگن ریلیف آبراوند. حالت لوبیایی شکل هستش، نصفی از یک لوبیا. و حالت بعدی حالت تیر یا به صورت پارگی هستش. نکته‌ای که وجود داره این هستش که برای هر کدوم از این موارد گزینه‌های در اختیارمون قرار گرفته. آبراوند، رکتانگل و تیر که مقدار رشیو به عبارت دیگه نسبت هر کدوم از ضریب هر کدوم از این آتوریلیفا بر مبنای ضخامت ورق تعریف میشه. یعنی اگر ما مقدار نیم در نظر گرفتیم میشه نصف ضخامت ورق. اما گزینه در این قسمت وجود داره به عنوان کیپ بادی. این گزینه رو فعلا در حالت غیر فعال میذاریم باشه. بر روی دکمه اوکی کلیک میکنیم. اتفاقی که میفته مدلمون از حالت سالید به یک مدل ورقی تبدیل میشه. اگر فرمان فلتین رو اجرا بکنیم گسترده ورق در اختیارمون قرار میگیره. قسمتی که به عنوان ثابت در نظر گرفتیم به همین منظور هستش که یک قسمت از ورق باید ثابت باشه که وقتی فرمان فلتین رو اجرا میکنیم ورق به صورت نمای گسترده نشون داده بشه. مجدد از حالت فلتین خارج میشیم. برای خارج شدن از حالت فلتین میتونیم در نوار کامند منیجر بر روی فرمان فلتین کلیک کنیم یا در ناحیه گرافیکی بر روی نماد فرمان فلتین کلیک کنیم تا از محیط فلتین خارج بشیم. در نمودار درختی مجدد